ببین مطمئن باشین کارهای تو رو 100 هیچ میزنه. الان میبینی دوستای من چطوری؟ من حامد رجبی ام. امروز قراره یاد بگیرین که چطور میتونی یه کارتی رو بذارین کنار، مثلا بین دو تا شاه و مخاطبتون یه کارتی انتخاب بکنه و اون کارت رو امضا بکنه، داخل دست کارت گمش بکنین و در نهایت کارت امضا شده مخاطب بین همون دو تا شاهه، یعنی همون کارتی که از قبل انتخاب کردین. بریم بهتون یاد بدم. خب بچه‌ها، برای شروع کار شما به دو تا کارت یکسان احتیاج دارین و میتونید هر چیزی استفاده کنید. من ترجیح میدم که از دو تا بی بی استفاده کنم. میتونید دو تا آس یا دو تا شام استفاده کنید که بین بی بی ها یک کارتی باید باشه. حالا هر کارتی رو که دلتون خواست بذارین، چون اصلا مهم نیست و دیده نمیشه. یعنی وقتی که کار رو شروع میکنین، کار به این شکلی که شما به مخاطب بگید که من دو تا بی بی دارم، یک کارت بینشه و میخوام برات یک کار اجرا کنم. یعنی کار با این همچین سیستمی شروع میشه. و میایین چی کار میکنین؟ میایین میگین که من این دوتا بی بی و کارش رو میذارم بین دست کار. سعی کنین وقتی که میخواین بذارین از نیمه یه مقدار بالاتر بذارین، یعنی یه ذره فقط بالاتر باشه. حالا دلیلش بعدم میگم. میذارین بین کارت ها و شروع میکنین کارت ها رو باز کردن و به مخاطب نشون بدین که کارت سر جاشه. میگی ببین بی بی ها هنوز اینجاست. و زمانی که میخواین کارت ها رو ببندین، این توی این قسمت یه بریک از روی این کارت میگیریم با انگشت کوچیکتون، روی بریک نگه میداریم که یه همچین اتفاقی میفته. اگر هم که نمیدونین که چطور میتونین بهترین کارو بکنین، یه تگ بالا براتون گذاشتم، اونجا کامل راجع به بریک گرفتن و این مدل کار توضیح دادم، میتونین اونم ببینید. زمانی که بریکتون رو گرفتین و تموم شدش، به مخاطبتون یک بار دیگه آروم میرین و نشون میدین که بی بی ها رو میبینی که بی بی یه کارتی بینشه و دوباره یه بی بیه و چند تا کارت رو رد میکنین و انگشتتون رو میزنین بین کارت. ولی چون از اینجا بریک دارین، راحت میتونین اینو فالس انجامش بدین. و میگردین میگی که من از اینجا این مقدار کارت ها رو من دارم میذارم کنار و میذارم بی بی ها سر جاشون بمونه. اینجا چه اتفاقی میفته؟ شما در از همون جایی که بریک گرفتین برداشتین، ولی بخاطر اینکه انگشتتون رو از اینجا گذاشتین، این اتفاق میفته. دست کارت رو میچرخونین به این حالت، حواستون به این کارت برعکس باشه که بی بیه. دست کارت رو میچرخون و کارت ها رو باز میکنین. من میگم که اسم یه دونه از کارت ها رو بگو. به مخاطب میگه اسم کارت رو بگو، نمیگین یه کارت انتخاب کن، چون ممکنه مثلا دستش رو بیاره یه ذره این ور بکنه و این کارت رو ببینه. واسه همین میگین که اسم یکی از این کارت ها رو بگو. مثلا مخاطب هم میگه سرباز دل. میگین خب اوکی، سرباز دل. سرباز دل رو که گذاشت پایین، دست کارش رو میچرخونین و اینجا باید یک بریک بگیرین از کارت اولتون. یعنی کارت اول رو باید یک بریکی دوباره با این شستتون بگیرین. اینجا چه اتفاقی رو رقم میزنین؟ شما برمیگردین میگین که من سرباز رو میذارم بین کارتا. اینجا میگین چیکار میکنین؟ یه چند تا میزنین وسط دست کار، جوری که وسط دست کار یه مقدار بیاد بیرون و در لحظه آخر کارت رو میزنیم بین اینا. سعی کنین که این کارت اول با کارت دوم یه ذره فاصله بدین، چون وقتی که فاصله میدین باعث میشه که این اندازه این حجم خالی که میبینید مخاطب فکر میکنه کارت واقعا رفته بین دست کار. کارت رو میزنین کارت دوم، هول میدین داخل و اینجا کارت دوم با بیاد کارت اول. کار جدی که میکنین اینه که کارت اول و آخر رو با هم بکشین و ادامه کارت ها رو شروع کنین شافل کردن و در نهایت اینو میذارین روی دوباره که الان سرباز دل کارت انتخابی تماشاچی میاد اینجا. اینجا چی کار میکنین؟ اینجا شما شروع میکنین چند تا کارت پایین‌تر رو بریک می‌گیرین. احتیاجی نیستش که بشمارین، فقط صرفا اینکه حس کنین که چند تا از این کارت‌ها رو اومدین پایین‌تر. حالا من این حجم رو در نظر می‌گیرم. میگین که یادته که یه کارت بین کارتات بود، بین دو تا بی بی ها بودش، درسته؟ طرف میگه درسته. اینجا دو حالت داره. میتونین کارت رو بردارین بیارین اینجا. ببینید بخاطر اینکه بریک رو گرفتین، شما این قسمت رو باید اضافه بکنین به زیر این. خب چه شکلی؟ دو حالت داره. یا میتونین اینو بیارین بذارین اینجا، دسته رو صاف بکنی و ببینید که این دسته رو شما نگه داره، باز کنین و یه کارت رفته بینش. یا کاری که من دوست دارم میکنم، اگر که چون من اکثر کارامو تقریبا رو میز انجام میدم، این کارو خیلی دوست دارم میکنم که کارت رو دستم رو میبرم زیر میز
و ادامه کارت ها رو وقتی که دارم میکشم که بیارم بالا اضافه میکنم و این قسمت رو برمی‌دارم و اینو میذارم کنار یا میگم که شما اینو نگه دار و میگم که یادتونه که قبلا یه کارت بین دو تا بی من بود، میگه اوکی بعد شما اینو اضافه کردین و چند تا کارت هم بینش هسته، اصولا کسی شک نمیکنه به این قضیه. میگیم که کارت که انتخاب کردی چی بود، میگه سرباز دل و بام سرباز دل. خب بچه‌ها اگر که ویدیو رو دوست داشتین حتما ویدیو رو لایک بکنین و برام بنویسین که دوست دارین آموزش‌های بعدی چی باشه. دو تا ویدیو الان براتون توی صفحه نمایش نشون داده شده که اگه دوست داشتین میتونید روی اونها کلیک کنین و از آموزشش لذت ببرید. مرسی.